Aksi befendi. Aksi befendi. Aksi. Ya. Nerede var? Esa. مستقیم از با آره بله بله بفرمایید بله بله چی بزنم همه چی بزنم خوشی هم دوستانی قابل نداره مردیه مردی 2000 میدادی اونو بده بله بله
اولا دیگه ما قبلا نقل موقع داد
همون همونه بقیش تا بسمانه باشه کاری که نداری نیستی که برم مصوره به هیچ کسی کنی باشه ایران تایمو آنه يلا ولس يلا ولس هناشي ولس عكسوني يا ولس بهترین جوته قربانی داخلش خیلی جانم من می‌باشم بعد کار خواهی دیگه بدم ایوان کنه آقا بفهم کارش کردی صندوق دمپوی کل کنچی نگاه برسا
شفق برای خواهر میگم و برای خواهر میگم غلام سردا işte karışıyor Allah, همچنین